مردا رو میشناسی؟ نه. ها؟ هیچ کدومشون نمیشناسم. خب در اینجا تو یک جای بودی که اینا رو نمیشناسی تو اینا رو؟ نه. تو را کی طلب کرده بود اینجا بیا گفته؟ من بیبی. چی گفت بیبی؟ بیا گفته من آمده. خب چند دفعه اینجا اومدی؟ او قبلا روز اوله. روزی اول است. این مردا ما که شما رو یک جای گیر کردیم این مردا رو از یک خانه دیگه و شما رو از یک خانه دیگه گیر نکردیم. کلتان یک جای گیر کردیم؟ ها؟ در یک صدا بگو. کلتان در یک خانه یک جای گیر کردیم و جدا جدا. یک جا. تو بگو. کمی زنا چی صدا سعی ما گیر کردن مسئلهش هست. کلتان در یک خانه گیر کردیم و جدا جدا. ها؟ این همشیره چی تو میشن؟ این همشیره چیزی ما نمیشه خب ما از تو چی نپرسان کرده هستیم؟ همشیره چی تو میشن؟ همشیره چی تو میشن؟ هیچ چیزی نمیشن؟ کلتان در یک خانه گیر کردیم یا نه؟ ها؟ یعنی چهار یک دو سه چهار زن سه مرد همین نمبر در دروازه دیگه تازه داره خب؟ نمبری چی است کلتان در یک جای گیر کردیم در ما شما را ای تو خدای سرتان سیاست کده و دیگه کده که شما را فیلمتان نگرفتیم ها؟ چرا قم فیلمتان نگرفتیم در یک جای گرفته فیلمتان نگرفتیم یا نسبتان از یک خانه نسبتان از یک خانه پیش کردم آمدیم چی رقم کردم من بگم صدا گلن از یک خانه گرفتیم شما را ما تو تعدید تو کوفی تو ما بازور که فیلم نگرفتیم از یک جای گرفتیم یعنی چهار زن سی مرد بعد ما راهور رسیده بود که اینجا مردگاه خانه از کودک خب یعنی این لمبر چی هستن یعنی این لمبر دروازه هر کس در شما را زنگ بده این لمبر برای ما رسیده بود یعنی لمبر همین مردگاه خانه هستن ما شما را زده و لطگوف کرده یک جای نکردیم یک جای در یک خانه چهار تا گیر کردیم والا در اون خانه دیگه چیزی که کار کردی و دیگه شان فیلمش داریم بالا نشان گرفتم حقیقت